تیتر اول امشب: تلویزیون 24 ساعته راه میاندازند که بگویند انتخابات ایران سالم نیست. مطلق انداختن خامنه‌ای به ایران اینترنشنال. رهبر جمهوری اسلامی میگوید همیشه انتخابات ما سالم و رقابتی بوده. شروع گفتگوهای حساس بایدن و پوتین در سوئیس. امنیت سایبری، اوکراین، سلاح‌های هسته‌ای و دخالت در مسائل سیاسی یکدیگر. آیا بی‌اعتمادی‌های بین مسکو و واشنگتن کم خواهد شد؟ و چطور حرکت رونالدو در کنار گذاشتن بطری‌های نوشابه کوکاکولا در یک کنفرانس خبری سهام غول نوشیدنی جهان را 4 میلیارد دلار کاهش داد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. فقط 2 روز مونده به رأیگیری ریاست جمهوری. علی خامنه‌ای گفته مردم در انتخابات عکس خواسته دشمن عمل می‌کنند. رهبر جمهوری اسلامی در اشاره غیر مستقیم ولی آشکار به ایران اینترنشنال گفته تلویزیون 24 ساعته راه میندازند که بگن انتخابات ایران سالم نیست. اینها هم تلویزیون 24 ساعته راه میندازن که علیه انتخابات ما صحبت کنن، بگن انتخابات ایران دموکراتیک نیست. این هم جزو مسائل جالب این روزهای ماست. آقای خامنه‌ای گفته قهر کردن با صندوق رای مشکلات رو حل نمی‌کنه و گلایه داشتن از وضعیت دلیل موجهی برای شرکت نکردن در انتخابات نیست. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران گفته‌های رهبر ایران در آستانه انتخابات ریاست جمهوری ایران و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. اما پیش از همه اینجا در استودیو با من مرتضی کاظمیان همکارم هست. آقای کاظمیان، حرفای رهبر ایران به نظر نمیاد چیز چندان جدیدی داشته باشه در ولی اشاره کرد چند بار به رسانه‌های خارجی و آنچه که او دشمن خواند و گفت با تحلیل‌های غلط و ضعیف می‌خوان مردم رو مایوس کنن. فکر کنم به تحلیل‌های شما اشاره میکنه. بله احتمالاً، ولی خب این تحلیل‌ها در واقع بازتابی است از اون چیزی که در داخل کشور داره رخ میده. همون وضعیتی که آقای خامنه‌ای رو به نوعی به نگرانی واداشته که بیاد 2 روز در فاصله 2 روز تا انتخابات دوباره تأکید کنه بر مشارکت، توصیه کنه به افزایش حضور شهروندان پای صندوق‌های رای و البته اون تناقضی که وجود داره در حرف‌های آقای خامنه‌ای. از یک طرف خب داره دعوت به مشارکت میکنه و اذعان میکنه به اینکه اقشار نابرخوردار، لایه‌های ضعیف جامعه به خاطر نارضایتی از وضع موجود نمیخوان شرکت کنن در انتخابات و جالب همزمان توصیه میکنه که برگه‌های رأی رو به اندازه کافی تهیه کنه که مبادا پایگاه‌های اخذ رأی دچار کمبود برگه و تعرفه بشن. این تناقضی که وجود داره و البته اون اظهار نظرهای واقعا تبلیغاتی نمایشی آقای خامنه‌ای دال بر سلامت انتخابات. الان ما جایی ایستادیم که 12 سال پیش همین روزها یک جنبش اعتراضی شکل گرفت در واکنش به دستبرد معنیدار در نتیجه انتخابات ریاست جمهوری 88. هنوز به پرسش‌ها در رابطه با اون انتخابات پاسخ داده نشده و اساساً آقای خامنه‌ای تاکیدش اینه که رأی شماری درسته، انتخابات سالمه، ولی نمیگه که این فرایندی که داره انتخابات برگزار میشه در ایران تا چه اندازه در فاصله است با استانداردهای انتخابات آزاد، سالم و عادلانه. این چیزی که ترمیه که تعریف شده، نهادهای حقوقی بین‌المللی روش کار کردن و ویژگی‌های مشخصی داره. آقای خامنه‌ای میگه که خب انتخابات ما رقابتیه، نفس اینکه آقای زاکانی یا حالا آقای قاضی‌زاده بیان در برابر مهرعلیزاده همتی اظهار نظر کنن، از نظر ایشون کفایت میکنه برای برگزاری انتخابات. حالا جالبه که من بگم خب امروز آقای زاکانی انصراف داد، آقای مهرعلیزاده انصراف داد، همین الان ما صحبت میکنیم گفته میشه آقای جلیلی ظاهرا انصراف داده به نفع آقای رئیسی. یعنی انتخاباتی داره، یک نمایشی داره برگزار میشه که فرمایشی بودن اون و سوری بودن اون تقریبا مشخص شده برای افکار عمومی و فراتر از اون اینکه خروجی یک چنین انتخاباتی رئیس جمهور اساساً در ساختار قدرت دست گشاده‌ای نداره. شاید نمونه بارزش خود آقای روحانی بود اتفاقاً، کسی که 92 و 96 رأی ظاهراً خوبی آورد ولی نتونست اون مطلوب‌های خودش رو در ساختار قدرت تعقیب کنه. حالا آقای خامنه‌ای میگه که مشارکت کنین که یک رئیس جمهور قوی منتخب بشه و این میتونه مشکلات رو حل کنه و توضیح نمیده که ساختار قدرت تا چند اندازه زیر نظر خودش است و نهادهای قدرت. من فقط این نکته اشاره کنم که آقای خامنه‌ای این سخنرانی 2 روز قبل از انتخابات داره مطرح میکنه. در انتخابات قبلی در جمهوری اسلامی هم یک چنین سخنرانیایی داشته. اتفاقا داریم بخشی از حرفای او رو در انتخابات قبلی بشنویم. گاهی گفتن در
انتخابات تقلب انجام خواهد گرفت قطعاً. هر وقت یه چیزی گفتن مقصود از همه این تخریب‌ها یک چیز است و اون این که میخواهند ملت در انتخابات مشارکت قوی و نمایانی نکنه. اینه میخواد. مسئولین بلند مرتبه نظام از صدر تا ذیل به وسیله مردم انتخاب شدن، رهبری هم به وسیله مردم انتخاب می شود با واسطه انتخابات خبرگان. ملت ایران با حضور در پای صندوق‌های رأی، با شرکت در رأی دادن، ارتباط و اتصال مستحکم خودش رو با نظام اسلامی دارد اثبات می‌کند. اگر حضور مردم، حضور هوشمندانه قوی در صحنه با حجم زیاد حضور باشد، جور دیگری قضاوت می‌کنن، جور دیگری نظر میدن. روز انتخابات برای نظام جمهوری اسلامی روز جشن است. من سه تا نکته مختصر رو اشاره کنم. یک، آقای خامنه‌ای به مردم گفت ناامید و مایوس نشین، در حالی که این شهروندان مایوس شدن از حکمرانی جمهوری اسلامی. یک سند چشمانداز 20 ساله‌ای رو سال 1384 آقای خامنه‌ای تعریف کرد. قرار بود ایران قدرت اول اقتصادی منطقه بشه. حالا در یک چنین وضعیه که خودش اذعان میکنه اقشار نابرخوردار برآشفته هستن از حکمرانی. نکته دوم اشارش به امنیت بود. امروز گفت رئیس جمهور قوی میتونه امنیت تامین کنه، در حالی که ابتدایی ترین حوزه امنیت شهروندان، امنیت معیشت اونها، سلامت زیست اونها به خطر افتاده و امنیت اجتماعی هم که داره در اشکال مختلف تهدید میشه، بماند امنیت سیاسی. و نکته سوم بحث جمهوریت بود، تاکیدش بر این که جمهوریت نظام تقویت میشه. این دقیقاً همون جاییه که منتقدان و نه فقط مخالفان جمهوری اسلامی، حتی منتقدانش در داخل دارن میگن جمهوری اسلامی داره تبدیل میشه به خلافت اسلامی و اون بخش جمهوری اسلامی جمهوریتش کاملا داره به حاشیه میره، در حالی که آقای خامنه‌ای میگه نه، این جمهوریت با مشارکت شما تقویت میشه. من بعید میدونم این سخنرانی بتونه هیچ تهییجی، هیچ موج جدیدی ایجاد کنه برای مشارکت و قهر با صندوق‌های رأی رو پایان بده. ممنونم از تو مرتضی کاظمیان، همکارم اینجا در استودیو با ما. در زیر ذره‌بین امشب زمان انتخابات که میرسه، سر و کله نمودارها و آمار و ارقام در دست نامزدها هم پیدا میشه. آیا میشه چشم بسته به نمودارهای رنگی که کاندیداها نشون میدن اعتماد کرد؟ آمار و اعداد چطور ما رو میتونن گول بزنن؟ چطور میشه با نمودار دروغ گفت؟ امشب دروغ گفتن با آمار و اعداد رو زیر ذره‌بین میبریم. شکلات بخورید و لاغر بشید. یه دکتر آمریکایی در مؤسسه رژیم و سلامت آماری ارائه کرد که نشون میداد خوردن شکلات با حاوی مقدار بالای کاکائو باعث کاهش وزن میشه. خبر خیلی سریع تیتر اول بسیاری از رسانه‌ها شد. اما آیا واقعا میشه با شکلات لاغر شد؟ با یه مقاله دیگه از همون نویسنده معلوم شد که این آقا همه رو سر کار گذاشته و کسی با خوردن شکلات لاغر نمیشه. جان بونان در واقع یک خبرنگار بود که اسمش رو کمی تغییر داده بود. مؤسسه‌اش هم فقط یک وبسایت بود و نه دکترای تغذیه که دکترای بی ربط به تغذیه داشت. آماری که ارائه داده بود اما واقعی بود. مشکل اما اینجا بود که آمار دستکاری شده بود و گزینشی بود. در واقع به وسیله آمار دروغ گفته بود. یه مثال دیگه، این نمودار نشون میده که مصرف کره در ایالت مین با آمار طلاق ربط مستقیم داره. آیا میشه گفت کسانی که زیادتر کره میخورن کمتر طلاق میگیرن یا بالعکس؟ این نوع اشتباه در نتیجه گیری با استفاده از آمار رو میگن همبستگی جعلی و مهمه که بدونیم همبستگی دلیلی بر علت و معلول بودن نیست. شاخص دیگه در اقتصاد نرخ بیکاری است. از سال 83 به بعد نرخ بیکاری رو در فصل میگیرن. این من یک فصلش به عنوان نمونه آوردم. شما در فصل بهار هست. ما تا ابتدای سال 84 نرخمون بالا بوده. از ابتدای 84 نرخ بیکاری رو به کاهش هست. سالهای اول دولت نهم تو ایران احمدی نژاد دید که آمار بیکاری برخلاف وعده ها داره بالا میره. چه کردن؟ مبنای محاسبه نرخ بیکاری رو تغییر دادن. در سرشماری سال 65 و 75 هر کی هفته‌ای 2 روز کار میکرد شاغل محسوب میشد. با تعریف احمدی نژاد هر کس در هفته 1 ساعت کار کنه شاغل محسوب میشه. پس آمار اومد پایین. به این میگن گلچین کردن یا ارائه گزینشی اطلاعات. این نمودار رو ببینید. هر دو یک اطلاعات رو نشون میده. تفاوت در عددهای محور Y هست.
مشکل اینه که مغز ما اول تصویر رو میبینه و کمتر به خود اطلاعات دقت میکنه. در واقع با در نظر نگرفتن صفر به عنوان نقطه شروع و ارائه جزئیات بیشتر، تغییرات بزرگتر جلوه داده شده. اما اتفاقا این تغییرات جزئی در جای دیگه میتونه خیلی هم مهم باشه. این نمودار تغییرات دمای اقیانوس‌ها رو با مقیاس 1 درجه نشون میده که نشان از ناهنجاری دمایی داره. حالا این یکی نمودار با مقیاس 10 درجه همون اطلاعات رو نشون میده. تغییرات کاملا محسوسه. پس مهمه که آمار رو در زمینه مورد بحث بررسی کنیم. همین الان آقای روحانی میاد میگه ما در سال فلان 13% رشد اقتصادی بزرگترین در دنیا. نمیگه این فقط مال نفت بوده، بقیه کشور رکود بوده. اما به دولت ما که میرسه آقا 6 و 8%، 12%، 15%، نمیگه این مال نفت بوده. حالا یه روش دیگه که فریب میخوریم روشیه که بهش میگن قاب بندی مثبت. مثلا فلان محصول 80% موثر بوده، یا گوشت 75% بدون چربی، یا از هر 10 مشتری 9 تا از ما راضی بودن. اون طرف این قاب بندی چیه؟ از هر 10 تا 2 تا از این محصول خراب بوده. 75% بدون چربی یعنی در واقع 25% چربی که خیلی هم زیاده. 9 از 10 راضی بودن یعنی 10% مشتری ها راضی نبودن. این آقا مدیر عامل اجرایی شرکت اپل که میشناسیدش، داره نمودار تجمعی فروش آیپد رو نشون میده. نمودار تجمعی همیشه خب سعودیه و خب مدیر عامل هم باید بگه که اوضاع خوبه. اما اگه به فروش غیر تجمعی نگاه کنیم میبینیم که از اون نمودار سعودی یک دست خبری نیست. از اون بدتر اگر میانگین متحرک هم اضافه کنیم میشه دید که فروش آیپد خیلی هم شبیه نمودار مدیر عامل اپل نیست. مورد دیگه‌ای که آمارها میتونن به ما دروغ بگن اندازه نمونه است. اندازه نمونه یعنی از چند نفر چه تعدادی آمار گرفته شده. همین قضیه شکلات که قبلا گفتیم تنها روی 15 نفر و با متغیرهای محدود آزمایش شده بود. مثلا اگر 5 بار شیر یا خط بکنید و از اون 5 بار 4 بار خط بیاد، آیا میشه گفت احتمال اینکه سکه شیر روی زمین بشینه 80%؟ جوابش منفیه. میدونیم که شانس شیر یا خط اومدن 50-50 است. فقط 5 بار آزمایش یعنی ما به اندازه کافی داده جمع‌آوری نکردیم. It's true that misleading charts are one way to lie, but the English language is also a tool that can be used for lying, and that doesn't mean we should never speak English. اینکه از چه کسانی، در چه محلی و با چه پرسشی هم داده جمع‌آوری می‌کنید بسیار مهمه. یکی از دلایلی که برخلاف همه آمارها در انتخابات سال 2016 آمریکا ترامپ پیروز شد این بود که آمارها بیشتر از مناطق شهری بود. بعضی اوقات نمونه‌ها نمایانگر کل جمعیت نیستن. موارد بسیار دیگری در علم آمار هست که ناشر آمار میتونه سهواً یا عمدن اشتباه کرده باشه. مواردی مثل ارائه میانگین بدون در نظر گرفتن میانه و حالت، پارادوکس سیمپسون، پرسشنامه‌ها با سوالات جهتدار و. شاید این روش مناسب تری باشه. فرضیه یا نظری وجود داره، براش یه روش درست داده جمع‌آوری میشه، داده ها و خطاها رو ارزیابی میکنیم، داده ها و روش آمارگیری در دسترس باشه تا هر کسی بتونه اونو مورد بازبینی قرار بده و بعد نتایج رو ارائه کنیم. آمار و ریاضی تقصیری ندارن و اتفاقا به درد بخورن. مشکل معمولاً از ارائه دهندگان و دریافت کنندگان اعداد و نمودار هاست. درسته که ذهن ما راحت طلبه، اما ما باید کمی آمارها و عددها رو با دقت بیشتری نگاه کنیم، مخصوصاً اگر آمارها مربوط به سازمان‌ها و کشورهای بسته‌تری مثل ایران باشن. خب بریم به ژنو. دیدار ولادیمیر پوتین و جو بایدن رؤسای جمهوری روسیه و ایالات متحده که در یک ویلای قرن 18 در ژنو سوئیس برگزار شد همین دقایق پیش به پایان رسید. گفته شده وضعیت حقوق بشر در روسیه، جرایم سایبری، تغییرات اقلیمی و مسائل منطقه‌ای و دو جانبه از موضوعات مورد گفتگوی بایدن و پوتین بوده. موضوعات انباشته شده زیادی در روابط آمریکا و روسیه وجود داره که به دیدار در بالاترین سطح نیاز دارن. امیدوارم جلسه ما سازنده باشه. من فکر میکنم همیشه بهتر رو در رو ملاقات کنیم. ما در تلاشی مشخص کنیم که کجا منافع مشترک داریم و میتونیم همکاری کنیم و در جایی هم که منافع مشترک نداریم روش قابل پیش بینی و منطقی رو ایجاد کنیم که در اون اختلاف نظر داریم. همکارم احمد صمدی از ژنو سوئیس با ماست. احمد، گفتگوی خیلی کوتاهی داشتن پیش از گفتگوی رسمیشون با رسانه‌ها، چه گفتند دو رهبر؟
فردا خب این نشست همونطور که گفتی تموم شد و الان اونطور که من میبینم تیم آقای پوتین قرار هستش که در کنفرانس خبری شرکت کنه. خب رؤسای جمهور کنفرانس خبری مشترک نخواهند داشت و به صورت جداگانه این کنفرانس ارائه خواهد شد. اما اونچه که در واقع من نقل قولی میکنم از یکی از مقامات روسی که الان در جلسه هست این هستش که در واقع این نشست نباید انتظار معجزه داشت و قرار نیستش که اتفاق خاصی بیفته. تنها اتفاقی که امروز میفته و رؤسای جمهور دو کشور قرار هستش که درباره اون در واقع توافق میکنن این هستش که خب سفرای دو کشور که از چند ماه پیش فراخوانده شده بودن به محل خدمتشون برمیگردن و خب این در واقع یک حرکت مثبتی هستش که مقامات دو کشور فکر میکنن که میتونن از این به بعد از این طریق در واقع اختلافاتشون رو کنار بذارن و در خصوص مسائل مهمتر که خب امروز بر سر اون صحبت شد از نظر روسیه خب مهمترین مسئله اوکراین هستش. خب به هر حال ایالات متحده در قالب ناتو داره نزدیک میشه به مرزهای روسیه، اتحادیه اروپا هم همینطور و موضوعات دیگه مثل موضوعات خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان اینها هیچ کدوم مورد مطلوب روسیه نیستش. اونطور که من از این مقام روس در واقع شنیدم موضوع مسئله هسته ایران هم در دستور کار هست اما موضوع اصلی نیست ولی میتونه به عنوان یک معامله در مراحل بعدی بین روسیه و آمریکا در واقع بر سر اون صحبت بشه. احمد صمدی خبرنگار اعزامی ما به ژنو محل مذاکرات رهبران آمریکا و روسیه، ممنونم از تو. حالا که حرف از خبر دیدار پوتین و بایدن شد شاید بد نباشه به فراز و فرود روابط پوتین با رؤسای جمهور مختلف آمریکا هم نگاهی بندازیم. بعد از استعفای یلتسین در سال 1999 میلادی پوتین تونست با قول بازسازی روسیه در انتخابات سال 2000 با کسب 53% آرا پیروز بشه. آغاز ریاست جمهوری پوتین همزمان بود با دوره آخر بیل کلینتون در آمریکا. اگرچه پوتین بعد از حادثه 11 سپتامبر به آمریکا پیشنهاد استفاده از حریم هوایی روسیه برای مبارزه با تروریست‌ها رو داد، اما پوتین در کنار آلمان و فرانسه با حمله آمریکا به عراق مخالفت کرد. پوتین در سال 2008 نمیتونست دوباره در انتخابات شرکت کنه، بنابراین با انتصاب مدودف به عنوان نخست وزیر شرایط ریاست جمهوری او رو فراهم کرد و او هم چند ساعت بعد از برتن کردن قبای ریاست جمهوری پوتین رو نخست وزیر خودش کرد. اگرچه در سال 2011 اعتراضات گسترده‌ای به احتمال حضور مجدد پوتین در قدرت شده بود و همه منتظر دور دوم مدودف در سال 2012 بودند، اما پوتین برای سومین دوره رئیس جمهوری روسیه شد. این دوره همزمان بود با ریاست جمهوری اوباما در آمریکا. در دوره سوم پوتین که اسنودن تقاضای پناهندگی به روسیه داد، پوتین تنها به این شرط به او اجازه ماندن در روسیه داد که به شرکای آمریکایی روسیه آسیب نرسونه و از تحویل اسنودن به آمریکا خودداری کرد. وقتی رئیس جمهوری اوکراین بعد از اعتراضات چند ماهه اوکراینی‌ها در سال 2014 به روسیه فرار کرد، پوتین به کریمه نیروی نظامی فرستاد و بعد رفراندوم الحاق برگزار کرد. چند روز بعد هم با امضای یک قانون الحاق کریمه به روسیه رو رسمی کرد. مسئله کریمه و مداخله روسیه در سوریه موجب شد تا خیلی‌ها در آمریکا سیاست اوباما رو در قبال پوتین شکست خورده تلقی کنند. عدم توافق در چهره این دو رهبر در حاشیه اجلاس سران سازمان ملل در سپتامبر 2015 قابل مشاهده بود. در رقابت‌های انتخاباتی 2016 آمریکا حملات بیشماری به حزب دموکرات و هیلاری کلینتون گزارش شد. ترامپ به شوخی گفته بود روسیه ایمیل‌های هک شده را منتشر کرده چون پوتین او را دوست داره. ترامپ هم در انتخابات 2016 به پیروزی رسید. پوتین هم برای چهارمین دوره انتخابات رو به قول خودش با یک پیروزی باور نکردنی برد و در اولین دیدار رسمیش با ترامپ در فنلاند گزارش نهادهای امنیتی آمریکا رو در مورد دخالت روسیه در انتخابات آمریکا رد کرد. ترامپ هم رفت و بایدن اومد، اما پوتین در سال 2020 با اصلاح قانون اساسی روسیه و لغو محدودیت دوره ریاست جمهوری راه رو برای 2 دوره 6 ساله بیشتر برای خودش باز کرد. الان هم شخصی که در یکی از اظهار نظرهاش نسبت به پوتین او رو قاتل خونده رئیس جمهوری آمریکا شده، یعنی جو بایدن. آیا پوتین یک آدمکشه؟ آره، اینجوری فکر میکنم. چه بهایی باید براش بپردازه؟ خب به زودی خواهید دید.
خب همراه میشیم با رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو، و آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از اوکراین. با آقای سفروف شروع میکنم. آقای سفروف، چهره دو رهبر که نگاه میکردید نشانی مثلا از یک رفاقت عمیق وجود نداشت، بر کسی هم پوشیده نیست. روابط آمریکا و روسیه بسیار پیچیده است، فراز و فرود زیاد داشته. فکر میکنید چقدر این گفتگوها در ژنو میتونه این دیوار بی‌اعتمادی رو کمی کوتاه کنه؟ من فکر نمی کنم که واقعا این دو رئیس جمهور از خوشنودی دارن باید دیگر دیدار میکنن و مذاکره میکنن. این دیدار، مذاکرات در ژنو اصلا از مجبوری هم امریکا میخواد که با آقای پوتین دیدار داشته باشه و مسائل مختلفی که الان دیگه امریکا نمیتونه بدون روسیه حل و فصل بشه و موقع خودش را، منافع خودش را داره از دست میده، از خاور میانه داره خارج میشه، وضعیتش در اروپا خیلی بد شده، موضوع اوکراین و خیلی موضوعات دیگه منطقه حل نمیشه، روش کار در سوریه پرت میکنه و ترکیه داره بحث خودش را انجام میده. خلاصه به هر جایی که نگاه نکنیم منافع امریکا زیر خطر رفته، جایگاه خودش از دست داده و آقای بایدن به یک فکر افتاد که یکی از عامل اصلی که امریکا داره به سری پایین میره و جایگاه خودش از دست میده و حضور خودش در خاورمیانه و دنیای اسلام و تمام دنیا داره رو به کاهشه، این ارتباط نداشتن و برخوردی روسیه هست و این خیلی مهمه. در روسیه هم واقعا متقابلا به این دیدار خیلی نیاز دارن، چون که به هر حال میخواهند که از حالت دشمنی که روابط دو کشور الان با در اون چارچوب قرار گرفت، نه از حالت نیوترال، نه بی‌طرفی. واقعا ما با الان در سطح کشورهایی که رفتار دشمنانه با هم داریم. به هر حال این دیدار راه را با مسیر همکاری باز میکنه. ما هیچ خوشبین نیستیم که نتایج این دیدار نتایج خوبی خواهد بود، ولی مذاکرات در اطراف مشکلاتی که ما داریم، در اطراف نکات مشترکی که ما داریم، این خودش مسیر را باز میکنه که از این لحاظ این مذاکرات خیلی مهمه در ژنو. آقای آرامش، چه هست رابطه آمریکا با فدراتیو روسیه؟ دشمن هستن، رقیب هستن یا شریک؟ 100% شریک نیستن، اگر هم باشن رقبایی با خصومت هستن. ببینید چرا روسیه فدراتیو تحت دولت حکومت آقای پوتین یک بازی خرابکن شده. یعنی به جای عملاً بازی کردن و بازی مثبت و ساختن، سعی دارد در آتش زدن در عمارت افراد دیگر به دلایل مختلف. اگر به داخل خود روسیه نگاه کنید می‌بینید که از لحاظ اقتصادی کشوری است جهان سومی، تولید ناخالص سالانه برای سرانش کشوری است 59م در از طرف بانک جهانی یا صندوق بین‌المللی پول. از لحاظ سیاست خب ببینید دیگه یک رئیس جمهوری است که عملاً داره اونجا پادشاهی میکنه، 5 رئیس جمهور رو دیده، به احتمال زیاد چند رئیس جمهور دیگر هم میبیند و انتخابات که نه همون انتصابات به سبک متحدینش در خاورمیانه برگزار میکنه. از لحاظ حقوق بشر اون هم همینطور. یعنی از لحاظ فقر، از لحاظ حتی سیستم بهداشتی، از هر یک مرد روس، از هر 4 مرد روس 1 نفرشون به 55 سالگی نمیرسه و میمیره به خاطر فقر شدید بهداشتی، فقر شدید اقتصادی و از اون طرف هم مسائل دیگری مثل اعتیاد یا مسئله الکل. خب یک همچین کشوری که شما میبینید نمیتونه در سطح بین‌المللی از لحاظ اقتصادی یا از لحاظ فرهنگ سیاسی رقابت کنه. به خاطر همین اون سیستم فرسوده شوروی رو از لحاظ نظامی و از لحاظ اطلاعاتی امنیتی هنوز بر اون اهرم و بر اون اله کلنگ سواره و سعی میکنه که بازی کشورهای دیگر رو خراب کنه. آقای بایدن 100% دولت آقای پوتین رو به عنوان یک متحد نمیبینه، به عنوان یک شریک هم در اکثر اوضاع نمیبینه. میگم یک رقیبی است که میتوند خصومت داشته باشد، به خاطر اینکه خب حالا رقبای دیگه هم هستن ولی اون رقبا اقتصاد پویا دارن. نکته آخر شما نگاه بکنید سالانه چند نفر مهاجرت میکنن به روسیه، سالانه چند نفر مهاجرت میکنن به آمریکا. متحدین روسیه کیا هستن؟ متحدین ایالات متحده، اروپای آزاد و استثناء هم بعضی از کشورهای دیکتاتوری، ولی اکثریت قریب به اتفاق متحدین روسیه کیان؟ متحدین امریکا. و در نهایت مردم دنیا کجا دوست دارن مهاجرت کنند؟ آمریکا یا روسیه؟
آقای سفروف دستتون رو بالا کرده بودید. آقای پوتین هم داره سخنرانی میکنه، همین الان تصاویر زنده‌اش رو بینندگان میدیدن. خیلی کوتاه بفرمایید و بعد میریم به ژنو. ببینید جناب آقای فرزاد، شما همیشه در روبروی من آقای آرامش رو میگذارید که اطلاع ایشون اطلاعی حداقل 20 سال قبله و خیلی کهن شده، اصلا از دنیا بیخبره. یک روسافابی خیلی ارتفاعیه که واقعا من نمیتونم 25 مایل بیشتر فاصله نداره. اصلا یک حرف ایشون درست نیست. از دنیا بیخبره. کارشناسی که در این سطح صحبت میکنه اعتباری برنامه شما رو خراب میکنه. همیشه از روسیه داد و بیداد میکنه، سری روسیه سنگ میزنه و از دنیا بیخبره. هر حرفی که چون میگه دروغه، نه تنها ناکارشناسی بلکه دروغه. من اینجا میگم که اگر روسیه مهم نمی بود برجام هم درست نمیشد. اگر روسیه نمی بود بایدن بلند نمیشد، نمی اومد جناب. اگر روسیه نمی بود در سوریه وضع کاملا عوض میشد. اگر روسیه نمی بود وضعیت ناتو دیگر میشد. اگر روسیه نمی بود وضعیت آسیای مرکزی عوض میشد. چرا این حرفا رو نمیگیره؟ این بحث داغی است که پایانی نداره آقای سفروف و فکر کنم هر دفعه هم شما آقای آرامش رو بیارم این بحث همینطوری داغ خواهد بود. متاسفم فرصت ما کم هست. امیدوارم در فرصت‌های دیگه دوباره بتونیم از هر دوی شما آقایون در این برنامه بهره ببریم. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از ژنو، جایی که ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه داره با رسانه‌ها صحبت می‌کنه. همین لحظاتی پیش رئیس جمهوری روسیه در جمع خبرنگاران در ژنو سوئیس اعلام کرد که سفرای ایالات متحده و روسیه که برای مدتی در پی کاهش روابط دیپلماتیک دو کشور به کشورهای خودشون بازگشته بودن، حالا قرار هست که دوباره به مسکو و واشنگتن دی سی برن. خبر فوری هست مربوط به بازگشت سفرای ایالات متحده و روسیه به مسکو و واشنگتن دی سی. یک خبر فوری دیگر هم داریم از ایران. همونطور که پیشتر گمان زنی شده بود، حالا انصراف سعید جلیلی، یکی از نامزدهای اصولگرا در انتخابات ریاست جمهوری ایران، تایید شده. خبرگزاری‌های ایران گفتن که آقای جلیلی گفته که به نفع ابراهیم رئیسی از انتخابات 1400 ریاست جمهوری ایران کناره‌گیری میکنه. خب اما قبل از خداحافظی به نظرتون با یه حرکت کوچک و در عرض کمتر از 20 ثانیه چقدر میشه سهام یکی از بزرگترین و شناخته شده ترین شرکت‌های دنیا رو جابجا کرد؟ کوکاکولا. بله، تو ویدیویی که دیدید رونالدو با همین حرکتش که حدود کمتر از 20 ثانیه طول کشید مثل آب خوردن و توی همین عکس که میبینید باعث سقوط 4 میلیارد دلاری ارزش سهام شرکت نوشیدنی کوکاکولا شد. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی ما روز یکشنبه خواهد بود. تا آن هنگام بدرود.